موشک هایپرسونیک فتاح 2 جدیدترین نسخه از موشک‌های هایپرسونیک ارائه شده توسط ایرانه که توی این ویدیو می‌خوایم به مشخصات و ویژگی‌های منحصر به فردی که داره بپردازیم. برای ساخت ویدیوها تایم زیادی صرف میشه، پس ممنون میشم که برای حمایت از ما این ویدیو رو لایک بکنید. به نظر میرسه فتاح 2 در مسیر توسعه قرار داره و نسخه‌های بیشتری از اون ساخته خواهد شد. سر جنگی موشک فتاح 2 از پیکربندی موشک‌های کروز هایپرسونیک استفاده میکنه. ترکیب و شکل کلاهک نیز به موشک هایپرسونیک کروز X51 شبیه. اما موشک X51 از موتور رمجت استفاده میکنه که نیاز به ورودی هوا داره. اما سر جنگی فتاح 2 ورودی هوا و موتور رمجت حذف شده و به جای اون از موتور راکتی سوخت مایع استفاده شده. البته این موضوع تغییری در عملکرد موشک نخواهد داشت. به علاوه بر روی کلاهک این موشک عبارت HCM مخفف موشک کروز هایپرسونیک نوشته شده. موشک فتاح 2 به طور کلی شامل دو بخش میشه. بخش اول بوستر سوخت جامد فتاح که نسبت به نسخه اولیه تغییر نکرده و بخش دوم سر جنگی هواسرش به معنی گلایدر جدا شونده دارای موتور راکتی سوخت مایع است. شکل کلی سر جنگی موشک فتاح 2 بسیار شبیه به موشک X51 ساخت بوئینگ طراحی شده، با این تفاوت که ورودی هوای اون حذف شده چون که موتور راکتی به جای موتور رمجت استفاده شده. در این تصویر شباهت زیاد سر جنگی فتاح 2 و موشک X51 رو می‌بینیم. در قسمت ابتدایی سر جنگی مواد منفجره قرار داره که با توجه به فضای کم موجود در اون انتظار بیش از 200 کیلوگرم مواد منفجره نمیره. بعد از مواد منفجره سامانه هدایت اینرسی و GPS به همراه رایانه قرار گرفتن که وظیفه هدایت سر جنگی تا مرحله آخر و برخورد بر عهده دارن. پس از سامانه هدایت مخزن دمنده یعنی قطعه زرد رنگ قرار داره و سپس مخزن سوخت مایع و مخزن اکسید کننده اون قرار گرفته و در انتها نیز موتور راکتی قرار داره که به نظر میرسه توان تغییر بردار رانش نیز داشته باشه. در قسمت انتهای سر جنگی 4 باله قرار داره که 2 عدد از اون یک خط رو همراه با کف سر جنگی تشکیل میدن و ثابت هستن که وظیفه تولید نیروی لیفت رو بر عهده دارن. 2 باله دیگه برای تغییر جهت طراحی شدن و توان چرخش حول محور متصل به بدنه رو دارن. سرعت این موشک در بعضی از منابع 10 ماخ عنوان شده و مشخص نیست که این سرعت برای چه زمانیه، اما میتوان سرعت بیش از 5 ماخ رو در لحظه برخورد متصور بود. برد موشک در برخی از خبرگزاری‌ها 1500 تا 1800 کیلومتر عنوان شده. نحوه عملکرد موشک فتاح 2. بوستر سوخت جامد موشک فتاح 2 سر جنگی رو به ارتفاع مشخصی از فضا منتقل کرده و سپس سر جنگی از اون جدا شده و به سمت جو حرکت میکنه. در این حالت موشک تا قبل از ورود به جو حالت سقوط سریعی رو خواهد پیمود و سپس مانند یک کلاهک HGV به گلاید در جو در ارتفاع کمتر از 100 کیلومتر خواهد پرداخت. با توجه به سرعت بالایی که برای بوستر فتاح در فتاح 1 اعلام شده، باید سرعت در زمان ورود به جو بیش از 15 ماخ باشه. در نتیجه با توجه به توان هواسرش یا همون گلاید بارای سر جنگی فتاح 2 باید زمان قابل توجهی رو در جو گلاید کرده و به طور پیوسته ارتفاع کم کنه. در بخش از مرحله میانی و در مرحله انتهایی سر جنگی به شدت ارتفاع کم کرده و سرعت اون نیز کاهش پیدا میکنه. در این مرحله موتور تعبیه شده در سر جنگی روشن شده و سرعت سر جنگی رو بر روی 5 ماخ و بیش از اون تثبیت میکنه. سر جنگی فتاح 2 زبان زیادی رو در ارتفاع پایین سپری میکنه و بخش انتهایی مسیر رو به لطف موتور خود مثل موشک‌های کروز طی خواهد کرد. نکته مهم میزان نیروی پسا و تحمل سرعت بالای لحظه ورود به جوه، چون که از نظر آیرودینامیکی سر جنگی برای چنین سرعت طراحی نشده. انواع طراحی‌های مرسوم موشک‌های کروز هایپرسونیک از یک بوستر برای سرعت اولیه و از موتور رمجت در ادامه مسیر حرکت خود استفاده می‌کنند و اغلب از هواپیما پرتاب میشن. این موتورها با توجه به کمبود سوخت
در حد اکثر برد خود احتمال کاهش سرعت به زیر 5 ماخ رو دارند. اما فتح 2 از بوستر سوخت جامد موشک بالستیک برای حرکت در بخشی از مسیر و رسیدن به سرعت اولیه بیش از 15 ماخ استفاده میکنه که مدتی طولانی سرعت قابل توجهی رو برای اون فراهم میکنه. سپس در انتهای مسیر یا نزدیک به محل برخورد از موتور برای جبران کاهش سرعت و تثبیت سرعت در 5 ماخ بهره میبره. این یک ایده جالب و بسیار خلاقانه است که توسط متخصصین ایرانی پیاده سازی شده. سر جنگی فتح 2 برخلاف نسخه های SGV مرسوم برای پرواز در ارتفاع پایین مناسب تره. بیشتر SGV ها بخش زیادی از مسیر رو در ارتفاع کمتر از 100 کیلومتر و بیش از 30 کیلومتر که تراکم هوا کمتره طی می‌کنند. اما موشک فتح امکان طی مسیر در فضای کمتر از 12 کیلومتر رو به دلیل شکل آیرودینامیکی خود داره. اما به نظر میرسه بیشتر سعی میکنه در ارتفاعی بین 12 تا 30 کیلومتر خود رو حفظ کنه تا کاهش سرعت کمتری رو تجربه کنه. در کل موشک فتح 2 بیشتر نوعی هایپرسونیک هواسرج یعنی گلاید شونده است تا هایپرسونیک کروز، اما عملکرد اون بخشی از هر دو نوع موشک هایپرسونیک رو در خود داره. بریم سراغ مشخصات هایپرسونیک فتح 2. این موشک در سال 1402 رونمایی شده. طول اون تقریباً 12 متر و قطرش 80 سانتی متر در مرحله اول و 50 سانتی متر مرحله دوم. موتور اون راکتی سوخت جامد مرحله اول و راکتی سوخت مایع مرحله دوم. سوخت اون سوخت جامد مرحله اول و سوخت مایع مرحله دوم. بردش بیش از 1400 کیلومتر. سرعت بیش از 5 ماخ در مرحله اصابت به هدف. وزنش 3500 تا 4100 کیلوگرم. وزن سر جنگی تقریباً 500 کیلوگرمه. وزن مواد منفجره تقریباً 200 کیلوگرم. وزن مواد منفجری اون هم تقریباً 200 کیلوگرمه. سر جنگی موشک فتح 2 از پیکربندی موشک‌های کروز هایپرسونیک استفاده میکنه. به علاوه بر روی کلاهک این موشک عبارت HCM مخفف موشک کروز هایپرسونیک نوشته شده. ممنونم که مثل همیشه تا انتهای این برنامه همراه من بودید. برای ساخت ویدیوها تایم زیادی صرف میشه، پس ممنون میشم که برای حمایت از ما این ویدیو رو لایک بکنید.